تو این پارت ما قراره یه همچین صحنه بسازیم که یه سری توپ به زمین برخورد میکنن و مدل سازی پله رو پیش میریم که این توپا با برخورد به پله و زمین اون تاثیر برخورد رو داشته باشن و پخش بشن. پس با من تا ادامه ویدیو همراه باشید. خب برای اینکه پارتیکل رو ما به بلندر اضافه کنید، ببینید من روی همین کیوبه میخوام پارتیکل رو تاثیرش رو روی همین اعمال بشه. از این قسمت ببینید، این قسمت که زده پارتیکل روی این به اضافه که شما بزنید اد پارتیکل سیستم اضافه میشه. اینجا دو بخش داره، یکی برای هیر که قسمت موه، میبینید تاثیرش روی این کیوب است. پارتیکل مو رو توضیح دادم. قسمت امیتر رو ما تو این پارت قراره راجع بهش صحبت کنیم. ببینید الان من پلی رو که بزنم این پارتیکل ها میریزم پایین. خب اینجا یه سری تنظیمات داره، مثلا از اینجا از قسمت امیشن، قسمت نامبر، تعداد پارتیکلی که توی یه بازه زمانی میریزه پایین. ببین 1000 تا پارتیکل میاد، مثلا من اینو تغییر شدم میذارم روی 2000 تا و کلیک میکنم این تعدادش بیشتر میشه. قسمت سید، ببین اینو من اگه تعدادش ببرم بالا، اون تغییر موقعیت جایگاهش رو برای من مشخص میکنم. فریم استارت ببین از فریم 1 شروع میشه و تا فریم 200 ادامه داره. قسمت لایف تایم همونطوری که از اسمش هم پیداست، قسمتیه که پارتیکل تا چه زمان و چه موقعیتی اثرشو بذاره و بعدش هم از بین بره. ببینید از قسمت سورس این امیت فرام که زده روی فیس، خب من اگه اینو تغییر شدم مثلا روی ورتکس یا ولوم بذارم، مثلا اگه روی ورتکس بذارم، بذاره از اول من اینو پلی کنم، این میاد روی این قسمت پوینت هایی که روی قسمت ورتکس هست روی اونها اعمال میشه. خب این روی الان فیس قرار داره، یعنی همین فیس هایی که روی این کیوب هست از اونجا تاثیرش رو میذاره. قسمت کش برای بیک کردنه. از قسمت ولاسیتی هم میتونیم تغییر موقعیت توی محورهای ایکس و وای زدش رو انجام بدیم که ببینید من اگه مثلا اینو تغییرش بدم، این به این سمت اون ریزش پارتیکل ها مثلا از محور وای انجام میشه، محور زد داریم و محور ایکس. حالا هر کدوم که بزنم تاثیرش رو روی مثلا روی دو تا محور انجام میده. ببینید قسمت فیزیک هم داریم اینجا بر حسب نیوتونه. فورس براونینگ و درگو و یه سری تحصیلاتی که قراره روی آبجکت اضافه بشه، اینا رو من باید جلوتر توی حتما مثال توضیح بدم. خب اینا رو من باید حتما توی مثالی که الان بهتون میگم اینجا بهتون الان فقط یه مقدمه از پارتیکل بهتون گفته باشم. یه چیز دیگه هم که هست، ببینید اینجا ببین اینجا از قسمت فورس فیلد اینجا گراویتی هستش. خب اگه من این گراویتی رو بذارم صفر، یه همچین اتفاقی میفته و جاذبه صفر رو تجربه میکنم. خب به این شکل اینم که میبینیم تا یه جایی میاد، این دقیقا به خاطر لایف تایم میشه. اینجا بهتون گفتم لایف تایم برای اون قسمت، اگه من این لایف تایم رو خب ببرم بالا، مثلا بذارمش روی 200، این دیگه پارتیکل ها از بین نمیرن و من پلی رو که بزنم میبینید این ادامه داره. اون لایف تایم دقیقا به خاطر اینه، یعنی تا فریم 50 میاد و پارتیکل از بین میره. من یه فوتیج ویدیویی دارم، بعد اینو نمیخوام توی بلندر ترکینگش رو انجام بدم، عملیات 3D ترکینگش رو میخوام توی برنامه پی اف ترک این کارو انجام بدم. شما این برنامه رو میتونید نصب کنید، من اینجا بهتون توضیح بدم که چجوری میشه اون فوتیج ویدیویی که دارین رو بشه ترک کنید. خب این برنامهش تخصصی تره، خیلی تمیزتر، با دقت خیلی بیشتری عملیات ترک رو انجام میده. از اینجا من روی این کریتر میزنم، اینجا مثلا میتونم که نام پروژهشو، حالا من اینو میذارم روی استپ یا استپ استریت. خب بعد توی چه فولدری ذخیره بشه، من روی همین اوکیه، مقدارش هم که سی فریمه و روی این کانفرم میزنم. ببینید شما ویدیوتون رو باید اول به عکس تبدیل کنید که میشه ایمیج سکونس. مثلا شما یه ویدیو 10 15 ثانیه دارید، حالا 30 فریم بشه میشه حالا 500 تا 600 فریم، یعنی 500 تا 600 تا عکس میشه. ببینید اینا من الان بزنم و میذارم جلو، این در واقع همون ویدیوست که به صورت عکس در اومد. خب که میرید شما روی این فریم اول، الان میگم با کدوم برنامه هم میتونید ویدیو رو تبدیل به عکس کنید. ببین این برنامه اسمش چیه؟ فری ویدیو تو جی پیگ کانورتر. اینو شما سرچ کنید تو گوگل. اینجا حالا فری استودیو دارن برای شرکتش حالا چیه، رایگان هم هست. اینو دانلود کنید، اد فایل رو شما اینجا میزنید روی ویدیو میزنید و اینو میذارید توی قسمت اوری فریم. اینم که فولدرشه که کجا سیو بشه، بعد ویدیو تبدیل به فریم عکس میشه، کانورت میزنید و تبدیل به عکس میشه. خب من فریم اول رو اینجا وارد میکنم. ببین این میشه این فوتیج ویدیوی من. میتونم این سی که اینجا زده، خب کشت کار کلیک، اینو من بزنم، این ثبت میکنم که اون کشش رو انجام بده. میبینید اینجا ثبت شده، این یه حالت روونی بهش میده که الان میخوام ترکش کنم، سریعتر برای من ترکش رو انجام بده.
حتما ببینید به فریم ریتش دقت کنید. الان من ویدیو که گرفتم 30 فریم، اینو من باید حتما تنظیم کنم روی 30 فریم باشه که مجموع میشه 276 فریم. خب الان دوباره این 30 رو بزنم که یه بار دیگه این کشه رو بگیره. پس با دو نکته خیلی باید دقت کنید. یکی این رزولوشنشه که 1080 که میخوایم بعدا ببریم تو بلندر، حتما باید اینو تنظیم کنیم. یکم فریم ریتش روی 30. اگه این فریم ریتش روی 25 تنظیم میشه توی بلندر، ما موقع ساخت دوربین ناهماهنگی داریم. یعنی مثلا من اینجا یه دونه آبجکت دارم ولی آبجکت هی تکون میخوره و تنظیم نیستش. اینو باید خیلی دقت کنید. با همین چیزی خاصی نداره، فقط اینکه من اینجا کلیک راست میکنم، از قسمت ترکینگ روی اتو ترک میزنم اینجا. ببینید اینجا من روی این پریویو کیوب بزنم، این نقاط رو برای من به صورت رنگ صورتی میاره اینجا. بعد از این قسمت تارگت نامبرش مثلا میتونم زد کنم بذارم حالا روی 80 تا و کلیکو بزنم که اوکی شه. بعد خب من توی ویدیوم چرخش و اینا دارم، جلو عقب دارم دیگه. من مثلا برمیگم روی فریم 0 و از اینجا ببینید روتیشن، اسکیل و این یکی رو فعال میکنم و از اینجا اینو میذارم روی بتر اکوریتی، یعنی دقتش بیشتره. یعنی به جای اینکه روی اسپید سرعت باشه، روی دقتش باشه. بعد ایلومینیشن هم فعال میکنم. موشن بلور یا بلور ایمیج برای قسمتی که اگه مثلا یه قسمتش اگه تار شده اون تیکش هم شما میزنید و فعال بشه. ببینم یه خورده کنترل کنم بلندرم چون بازه، از بلندر رو ببندم. بقیه نرم افزار رو ببندید که رم کم نیاره. روی فریم 0 و روی اتو ترک میزنم و صبر میکنم که ترکینگش تمام بشه. خب کلش رو برای من ترک رو انجام داد. مرحله بعد اینه که من روی همین راست کلیک میکنم و اساس سالوینگ کامرا سالور رو میام، دقیقاً مثل همون بلندر که بهتون توضیح داده بودم. اینجا ما باید اون دوربینه رو بسازیم. از این قسمت سالو آل رو من میزنم و صبر میکنم که پر بشه. خیلی سریع برای من انجام میده. بعد ببینید از وسط ارور اینجا ممکنه که یه سری نقاط رو برای ما به صورت یه ارور نشون بده. خب این رو ما میتونیم پاک کنیم. من میتونم اینو بگیرم و بکشم روی قسمتش بزنم و از اینجا من روی تیریم بزنم و اون نواحی رو دیگه برای من در نظر نگیرم. الان اوکی، ترک تقریبا اوکی داده که میبینید اینجا افتاده، دقیقا روی این نقطه افتاده و اوکی هست. توی مرحله بعدی من راست کلیک میکنم از اینجا و از این قسمت من اورینت سین رو میارم. اینجا من باید اون نقطه و فلور رو کف زمین رو باید انتخاب کنم. ببین من روی این نقطه مثلا میتونم بزنم و از اینجا ست اورجین رو بزنم. این اگه دیگه جلو عقب کنم، این دقیقاً برای من تعیین کرده. میتونم یه خورده بیارمش بالاتر. اینو من میذارم روی ترنسلیت و اینو میتونم یه کوچولو هم بیارم بالاتر اینجا بشه. یه کار دیگه برای اینکه مطمئن بشم که نقطم درسته، ببینید از قسمت جیومتری تست آبجکت من میتونم اینجا بزنم. خب از اینجا حالا آبجکت مختلف گاو داره، ماشروم داره، قارچ داره، اینا رو داره. من میتونم روی ماشروم بزنم. ببین یه ماشروم اینجا واسه من میاره. اینو میشه بزرگش هم کرد. من اینجا میتونم اسکیل رو بزنم و از اینجا یه خورده باز بزرگش کنم. ببین اینو دقیقاً میاره چون تست آبجکت که من الان پلی رو میزنم. ببین این دقیقاً که روی این نقطه قرار داره میتونه یه خوردم بالاتر میاد. یعنی نقطه درست اگه یه ذره زیرش تغییر کرد، به خاطر اینکه ما اینو میتونیم یه ذره باز بیاریم بالا. ببین ترنسلیت که بیارم اینو یه خورده بیارمش بالاتر، یه خورده اینورتر بتونم بیارم، بیفته روی کف. ببین مثلا این اگه یه خورده پایین باشه ممکنه زیر زمین باشه، ولی اینو من دقیقاً میارم بالاتر تا جایی که اوکی باشه. ببین این دقیقاً روی اون نقطه قرار داره، دقیقاً میچسبه روی جایی که باید باشه. خب من میتونم اینجا تست آبجکت رو حذف کنم. بعد در نهایت من روی اکسپورت میزنم و خروجیش رو میگیرم. خب از اینجا هم فرمتش روی کلودو باشه و از اینجا فولدرش رو مشخص میکنیم کجا باشه. اینجا من میتونم اسمش رو بذارم استپ، سیو رو بزنم و اکسپورت رو بزنم و اکسپورت میشه. حالا میریم توی بلندر بقیه کارش رو انجام میدیم. خب برای وارد کردن اون ترک هایی که انجام دادیم توی برنامه پی اف ترک، من از اینجا از قسمت ایمپورت روی همون فرمتی که ذخیره کردم میتونم وارد کنم. ببینید اینجا من به این دوربینی که اینجا برای خود بلندره احتیاجی ندارم. من اینجا دوربین رو پاک کنم چون خودش دوربین میسازه. و قبل از اون از همین تنظیمات رندر و اینا، خب ببین از قسمت آوتپوت این روی فول اچ دی باشه و اینم که گفتم روی 30 فریم باشه چون فوتیج ویدیو من 30 فریم. روی هر فریم که هست ویدیو رو که ضبط کرده روی باشه. اگه 25 روی 25 بذارید.
بعد از این من میرم روی فایل و اساسات ایمپورت روی این میزنم و اون فایل پی اف ترک رو از اینجا وارد کنم. ببین یه همچین چیزیه، حالت نقطه نقطه است. من صفر رو نامپد صفر رو روی کیبورد میزنم اینجا. ببین پلی رو که بزنم اینجا این تعداد فریمش هم دقیقاً چقدر میشد؟ 200 خورده ای بود داره. حالا من روی 280 بزنم که 279 اینا بود. الان دقیقاً یادم نیست. حالا خیلی مشکل نداره، تا اینجا میاد و قطع میشه. از صفر آغاز میشه و تا اینجا. و حالا ما باید اون ایمیج سکونسه و ویدیومون رو وارد کنیم. ببین از این قسمت من روی این کامera میزنم و از اینجا تنظیمات دوربین، ببین بک‌گراند ایمیج تیکشو میزنم و اد ایمیج. خب از اینجا من اینجا میتونم ویدیو هم وارد کنم، میتونم ایمیج هم وارد کنم. روی اوپن میزنم، اینجا همون ایمیج سکونس ویدیومه. ای رو از روی کیبورد میزنم و اوپن رو میزنم. ببینید من پلی کنم دقیقاً واسه من میاره به همین راحتی. یه خورده میام پایین‌تر، یه خورده این اوپاسیتیشو میبرم بالا. اوپاسیتی که ببرم بالا خب بهتره. و اینم که گفتم یه خورده میتونم بیارم بالاتر که دقیقاً کف به کف این فوتیج من باشه. حالا همینجا میتونید آبجکت سه‌بعدی بیارید، هر مدل سه‌بعدی رو میتونید بیارید و سایه بندازید و اینا تنظیمش کنید. خب کاری که من میخوام انجام بدم، ببینید همین کیوبی که اینجا هستش رو من اینو میخوام اول تبدیل به پله کنم. بذارید من اینو یه خورده میتونم بیارم اینجا این ورتر و اینو 3D ویوپورت بیارم اینجا. مثلا یکیش میتونه دوربین من باشه، اینجا ببینم و از اینجا ساخت پله رو انجام بدم. من تب رو از روی کیبورد میذارم، وارد ادیت مود میشم و ببین همین کیوب من میتونم پله کنم. خب همین اج من روی این اج میرم و همین اج رو من انتخاب میکنم از اینجا. ببین بول رو میزنم، اینو من تا آخر میکشم بره پایین. البته بذارید من یه خورده میتونم اینو ترش هم کنم. خب ببین از همین تنظیمات بولی که اینجا هست و من روی این کاستوم میزنم اینجا. ببین قسمت پریست اینو هم میذارم روی استپ یعنی پله و تعداد سگمنتشو اینو من قبلا نشون دادم، فکر می‌کنم یه هولوش 16 تا 12 تا این مثلا روی من 15 میزنم و یه بار دیگه من روی پریست روی استپ میزنم که تعداد پله‌ها دقیقاً در بیاد. این فکر می‌کنم 16 تا باشه. خب این تا اینجا، بعد اینو دقیقاً میتونم مطابق با همین فوتیجی که اینجا هست حتی بچرخونمش و بزرگنماییش انجام بدم و در نهایت قرارش بدم اونجا به این شکل. بعد حالا برای اینکه این محو بشه شما الان یه رندر بگیرم، خب اینم هست دیگه. اولا که من اینو میذارم روی سایکل، این روی جی پی یو بشه. ببین ترانسپرنتش هم بزنم اینجا، از اینجا هم وارد این چیز کنم، وارد رندر بشیم. ببین این هست دیگه، اگه بخوام رندر بگیرم هم فوتیج میفته همین. این برای اینکه حالت سایه بشه و یه آبجکت بشه از این قسمت و ویزیبیلیتی کو اینجا شادو کچر رو که بزنم ببینید این فوتیج هستا، ولی این شادو کچر که زدم برای من همون پله اونجا هست. اینو برای این کار انجام دادم که اگه میخوام یه جسمی رو مثلا وارد کنم که ضربه بخوره به پله، یعنی دقیقاً به این برخورد کنه، ولی خب تاثیرش رو روی همون فوتیج ویدیو هم میذاره تاثیرش رو. خب یه پلنم بذارم که برای زمین باشه، اینم باید تنظیم کنم. خب اینم از پلنه، اینم برای همون کار روی شادو کچر میذارم که این بره. خب حالا اون پارتیکلی که اول ویدیو هم بهتون گفتم، مثلا میتونم اینجا یه کیوب بیارم یا هر آبجکتی دیگه فرقی نمیکنه، اینم بیارم اینجا، خود میارمش بالا. ببین از قسمت پارتیکل روی این به اضافه بزنم، این دقیقاً میاد اینجا. فقط این که این برای اینکه جسمو اینجا بفهمه، ببین از قسمت فیزیک اینجا کالیژن رو بهش میدم و روی این جسمم روی این صفحه‌ای که پایین هست کالیژن رو بهش میدم و برمیگردم فریم یک. ببین میخوره به این اگه میخوام حالت توپ پایین باشه. خب حالا یه کار که دیگه باید بکنم، من شیفت اینجا میزنم و یه دونه یو وی اسفیر میارمش بالا این طرف و یه شید اسپوس هم بهش میدم اینجا. توی تنظیمات پارتیکل میام و از قسمت رندر اینجا رندر از رو میذارم روی آبجکت و این قطعه شکل رو برمیدارم روی این کیوب میذارم. ببین یه خورده باید اسکیلش کنم که بزرگ بشه. خب تعداد پارتیکل هم زیاده، از اینجا من یه اولش 50 تا اینو بیشتر نمیخوام و لایف تایمش هم بذاریم روی 250 که کلا بره بالا. من یه پلی انجام بدم، ببین یه حالت توپ پایین میشه، میبینین. فقط این که ببین اگه دقت کرده باشی این
تا یه جایی میاد و یه خورده میره زیر زمین. بذارید ببینم کجا دقیقا این کار انجام میشه. ببین آها اینا. بذار من اینو اینجا فکر کنم بهتر بشه دید. من روی رندر میبینی اینو؟ ببین این توپه دقیقا اون صفحه‌ای که من اینجا قرار دارم یا حالا پله فرق نمیکنه، اینو دقیقا تشخیص نمیده. برای حل این مشکل من از اینجا ببین وارد تنظیمات این پارتیکل میشم خب، و از قسمت فیزیک تنظیمات فیزیک میاد اینجا و اینجا سایز دیفکت رو میزنید. اینه که بزنید این دیگه خودش میفهمه. ببین اگه من برگردم اینو هی بعد برگردم روی فریم اول، اینه که بزنید دیگه ببین خیلی قشنگ تشخیص. ببین یه قسمت‌هایی توپه میخوره به پله و بذارید لازم من اینو توی سالید ببرم اینجا. یه قسمت‌هایی میخوره به پله، میبینید چه قشنگ تشخیص داده و توپه دیگه میره اونور. خب من یه پلن دیگه باید اینجا هم میذاشتم دیگه. اینو بعد مثلا همین دوپلیکیت میکنم میارمش اینجا و یه پلن هم میذارم اینجا که اونورم داشته باشه. خب اینم پلن برای این قسمت. این یه خورده کیوبر رو میتونم بیارمش جلوتر. دقیقا میخوره به اینجا و برمیگرد. اما برای اینکه به این متریال و رنگ و اینا اضافه کنید به این توپا، از قسمت شیدینگ من اینجا روی ببین روی همین کره اصلی میزنم و روی نیمه متریال میزنم اینجا. خب از همینجا که میتونه رنگش رو تغییر بده، ولی حالا به صورت رندوم کالر اگه میخواید باشه من شیفت ای میزنم و اینجا آبجکت رو میارم و میتونم لوکیشن رو به رندوم اصلا میبینید یه سری رندوم کالرهای مختلف بهم میده. میتونید هم رندوم رو به کالر وصل کنید و همچین رنگ میده، ولی خب برای کنترل بهترش اینه که من شیفت ای رو بزنم و از اینجا کالر رمپ رو وارد کنم، کالر رمپ رو اینا، و رندوم رو به فک و کالر رو به اینجا. ببین از این قسمت شما مثلا من روی قرمز میزنم اینجا، از این قسمت ببین روی این به اضافه که بزنم میتونم یه دونه از این از قسمت کالر رمپ میتونم یه رنگ جدید ایجاد کنم، مثلا یکیشو میذارم روی قرمز. خب دوباره یه به اضافه دیگه هم مثلا میذارم اینجا و میتونم رنگش رو تغییر بدم و بذارمش روی زرد. همینطوری اضافه میکنم و رنگش تغییر بدم. یکیش سبز بشه. ببین این میشه کنترلش کرد. این یکی رو میذارمش اینور رو مثلا رنگش رو روی آبی میذارم و درجهش هم بالا باشه دیگه. فاصلش هم درست میکنم، حالا یکم صورتی، یکی دیگه میارمش اینجا و رنگش رو دیگه چی مونده؟ تقریبا همه رو گذاشتم. میتونم سفید بذارم. سفید داریم اینجا. نارنجی بذارم. آره. خب به همین راحتی ما میتونیم همچین صحنه درست کنیم. برای دیدن آموزش‌های بیشتر به کانال ما سر بزنید، کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و توسط کانال نظراتتون بنویسید.